دیگر نه سخنرانی آیت الله وایز بیسودی رو گوش کن که بعد از مزاری در بین حضره یک سوچه شیعه اونمویه دیگه چندانی تر روز آدم دیده نمیشه. یک جهان تشکر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. 25 سپتامبر 5 روز پیش سال روزی یاد بود از شهدای هزارستان بود. حال هم در مختلف نقاط جهان برنامه گرفته شده رئیس و شما ملت شریف هزاره که وارثان آن شهدا هستین یاد شهدا را گرامی می‌داریم. جوانان، بزرگان، دختران و مادرانی که تا آخر دم علیه قشون عبدالرحمن جابر رزمیدن و جام شهادت نوشیدن. یاد بود الشهدا، یاد بود الشهدای هزارجات روزخانی نیست. مقصد ما یا یاد کردن از شهدا اینیه که ما روزه بخوانیم. یاد بود از شهدا و گرامی داشت از شهدا برای عزیز که اول باید ما در سطح جهانی از گذشته 135 سال و 37 سال که بله مردم از ما سیستماتیک ظلم شده، جبر شده، قتل عام شده، نسل کشی شده، این باید در سطح جهانی به رسمیت شناخته شده. این باید در سطح جهانی با عنوان نسل کشی شناخته شده و دنیا این رو باید بفهمه، این رو باید به رسمیت بشناسه که بله وقتی که علیه هزارها عبدالرحمن لشکرکشی کردن مقصدی از او فقط قتل و قتال و زمین گرفتن نبودن بلکه مقصدی از او نسل کشی بودن تا که نسلی از این مردم را از این سرزمین به کلی از بین ببرد. دوستان محترم، عبدالرحمن وقتی که در توشی انگریز آمد در کابل در تخت بادشاهی شیشت، وقتی که حاکمیت افغانستان را به دست گرفت قد مردم پشتون، قد مردم تاجیک، قد مردم ازبک هم جنگیدن. این نبود که نجنگیده باشد، قد دیگران جنگیدن. اما وقتی که قد دیگران جنگیدن جنگش فقط امی قدر بود که اونا را متی خود جور کنه، اونا را رعایا جور کنه، اونا را خانه بسازه، اونا را وادار کنه که پادشاهی عبدالرحمن را قبول کنه. اما وقتی که بیش از 100 ملای اهل تسنن فتوا صادر علیه هزارها که اینا رافضی و کافر هستند فقط به خاطر ازی است که از دیدگاه اسلامی جواز پیدا کنه که کسایی که کافر است وقتی که تو مکشی زنای زنا را تو کنیز و برده برده میتنی، مردم از دور تو غلام گرفته میتنی، زمین از دور تو تاراج میتنی، یک جوازی مذهبی برای فراهم کنه و در بنیادی علمزی جوازی مذهبی در بنیادی امزی جوازی مذهبی سرزمین از ما تاراج شد، مادرای از ما کنیز گرفته شد، جوانای از ما اسیر گرفته شد، مردم از ما قتل عام شدن در پاکستان، در ایران، در روس، در سراسر دنیا کسا مهاجر شدن.
که از اون روزی که هزارها در سراسر دنیا از این که دوستای ما نقل کرد که از 2012 روز همبستگی اعلان شد در سراسر دنیای گرفته شد و قد از قاطی 25 ستامبر را حاضر به عنوان روز گرامی داشت از شهدا گرفتن و در سراسر دنیا برنامه ریزی کردن. امروز در مختلف کشورهای دنیا جنوساید یا نسل کشی هزارها را به رسمیت شناخته است. در سال 2024 میلادی به خاطر کشهای جامعه مدنی هزاره انجمن وکلای امریکا که در نام ABR یاد میشه در سال 1878 میلادی انجمن تأسیس شده بود. بیش از 4 لک نفر عضو داره. این سال گذشته نسل کشی هزارها را کسی به رسمیت شناخته و امی رقم در شهر میونیخ، کانادا، ملبورن، سیدنی، چندین کشورهای دیگر، بلژیم، امی مسائلی که بال شدن بسیار از کشورها وکلای پارلمان و بسیار از کشورها اعلان کردن که ما قتل عام هزارها را نه فقط دوران عبدالرحمن بلکه از او به بعد تا امروز را که باقاعده تحت یک پلان که مردم قتل عام شده رئیسه ما را به رسمیت میشناسیم. وقتی که جنوساید یا قتل عام هزارها یا نسل کشی هزارها به رسمیت شناخته شده و در سطح جهانی ریکگنایز یا شناخت میشی و تو را در سازمان ملل به عنوان یک قوم مظلوم، یک قومی که نسل کشی شده تو را رسمیت میده و برای حقوق است تو نه فقط خود تو بلکه سازمان ملل، انجمنهای حقوق بشر و مختلف اداره های بین المللی مکلف و موظف است که برای تحفظ است و برای تحفظ فرهنگ است و برای تحفظ نسل است و برای تحفظ زبان است و برای تحفظ عقاید است و باید اونا جد و جهد کنند. این به رسمیت شناختن اینی معنا را دارد. وقتی که دنیای را به رسمیت بشناسه در سازمان ملل این به رسمیت شناخته شده این برای مردم از ما اینقدر فواید دارد. دو روز پیش در شهر میونیخ یک برنامه گرفته شده بودن که 2 روز را یک جای گرفته بودن. 25 سپتامبر گرامی داشت از شهدای هزارستان و 1 اکتبر روز همبستگی هزارها. هر دو را یک جای گرفته بودن. دوستا در اونجا سخنرانی ها داشتن و در اونجا منبر سنت آلمان، منبر پارلمان آلمان باقاعده اندر سخنرانی منه و مگه من موظف هستم با عنوان یک انسان این فرض از من است که ما باید صدای شما جا شنم، ما باید نیدم که شما دیگه دبلی شما ظلم شده. امی رقم در کانادا، در ملبورن، در سیدنی در دانشگاه گرفته شده بود و چندین شهرهای دیگه این 2 روز 25 سپتامبر که روز گرامی داشت از شهدای هزارجات است و 1 اکتبر که روز همبستگی هزارها است، هر دو را کسته یک جای گرفته بودند. دیروز 30 تاریخ بود، 30 سپتامبر، روزی که بیش از 80 دختر و بچه در مکتب کاج دشت برچی به شهادت رسیده بودند. یاد از او گرامی می‌داریم و شهدا را یادش گرامی می‌داریم و هیچ وقت فراموش نخواهد کنیم. یکی در برادرانی افغان و تاجیک مگه هزارها قتل عام نشدن، نسل کشی نشده، ازنا خود را کوشش منه که در دنیا مظلوم نشان بدیم. ما میگیم بیارین در تاریخ نشان بدین
که حضرت امروز زمین اسکیر غصب کرده. بیارن در تاریخ نشان بدین که حضرت رهبری کدام حزب را، رهبری کدام قوم را مثل که مزاری شهید شد شما خیانت کردین که حضرت کرده باشد. بیاریم در طول تاریخ نشان دیدین که حضرت کدام دهشتگرد بود، حضرت در کجا خودکشی کرد، حضرت در کجا قاچاقی هیروئین کرد، حضرت در کجا کارهای غیر قانونی را کرد. شما میگین حضرت غیر خود را مظلوم نشان میده. هزارها مظلوم بوده و بله هزارها ظلم شده و این یک حقیقت روشنه که باید دنیای رو به رسمیت بشناسه. سرزمین هزاره که غصب شده، مناطق ورزگان، دیچوپان، بعض مناطق دیگه تأمینالی شما برین وقتی که مردمی که ولی از سرزمین ششته سالانه مالیه میده، قاقاس مالیهشی تهنوزم در نام مالی که اصلیشی که حضرت بوده 130 سال پیش قبال در نام امزو ادا شده رئیسه. عزیز دیگه چه رقم باشد؟ دوستای محترم، هر قومی که در طول تاریخ اگر تاریخ رسل کنیم، قومایی که شکست مخورن، قومایی که قتلیان مشن، در بین از او یک از کلانترین علت هایشی ناگاهی سیاسی، نابلدی سیاسی و قد از او قاطی نظام قبیلوی، حاکم بودن مذهب بر سیاست، این چیزا بوده. وقتی که تاریخ هزارها رسل کنیم، عبدالرحمن وقتی که حمله منه ولی هزارها در مختلف کتله ها تقسیم است، قوانین در مختلف مناطق از خود پادشاهی داره و هر کدام در قبال یک دیگه هیچ قسم همبستگی یکسویی و غیره نداره. و از لحاظ مذهبی هزارها فکر سیاسی شمسل که وقتی از طرف عبدالرحمن برای هزارها ختمه که عبدالرحمن را با عنوان امیر شما قبول کنین، پادشاه قبول کنین، حضرت خط نوشته نرینه که غیر از امام زمان کسی دیگر مو امیر قبول نمونیم. این آگاهی سیاسی مردمی حضرت. عبدالرحمن قد انگریز یک جای میشه، اسلحه از انگریز، پول از انگریز، مشاور از انگریز، تمام از انگریز، خط جنگ تمام چیز انگریز است، اما سوچی در جیب عبدالرحمن مورا. الا چیه؟ الا چی اونمو سیاسی آگاهی است. میرهایی که با عبدالرحمن همکار بودن، میرای حضرت، علی مردان چارشینیه که همسو با عبدالرحمن بوده است و الجاری به امیر کابل داده بوده است. عبدالرحمن پس از پایان نبرد علی مردان خان را زندانی می کند و زمین های او را به افغان ها می دهند. میرهای تیری و چوره، الجاری یعنی فوج می ده، مردم را مسلح ده او را می ده که تو بر بله بادشاه جنگ کن. میرهای تیری و چوره که الجاری به امیر کابل می دهند و عبدالرحمن در پایان نبرد هم میرها را از دم توپ می پراند و هم زمین هایشان را به افغان ها می دهند. سلطان علی خان جاغوری فرزند سردار شیر علی خان که اول قاطی با مبارزان پشی و شیرداغ بوده، پس از صلح با امیر کابل و اعدام شدن دو برادرش در کابل و انتقال خانواده و نزدیکانش به کابل همسو با عبدالرحمن می شود. غلام رضا بیگ خلج که یک برادر در کابل توسط عبدالرحمن اعدام می شود و ایشان به کابل می رود و با عبدالرحمن پیمان دوستی می بندد. لشکر از مردم خلج آماده می کند و از پیش مرگان امیر کابل می شود. عبدالرحمن پس از پایان نبرد با هزارها بخشی از زمین های لوره، شیوه و مناطق زیادی را که به ایشان بخشید و ایشان بر سر زمین های هزاره های صاحب زمین را به بردگی می کشاند و نسل در نسل چون بردگان به آنان رفتار می کند. بر روایت محمد علی ارزشمند
میر فیض محمد بیگ ساکینی پورجی دایکندی همدست عبدالرحمن می شود و دامادش توکل بیگ که مخالف عبدالرحمن است به شهادت می رساند و زمینهایش را به طرفداران حکومت کابل می بخشد و آخر خودش هم در جنگ دایه توسط سربازان عبدالرحمن کشته می شود. یوسف بیگی تختی ورس، ابراهیم بیگی لال و سرجنگل، حسین بیگی لال پسر عبدالنبی خان از باغران، غلام رسول شوی که با عبدالرحمن نمی جنگید و بیطرف می ماند، اما عبدالرحمن پس از شکست مبارزان مردم هزاره این میرها را بررخی زندانی و بررخی را در کابل اعدام می کند. زمین های بررخی از آنان را به افغان ها هدیه می دهد. با روایت فیض محمدی کاتب، ملا فیض محمدی ورزگانی، استاد عزیزالله بیانی. دوخین مردمایی که ابن الوقت هستند و خاطر نبودن آگاهی سیاسی دو جنگ یک از میرها یک از خوانین مورن در قشون عبدالرحمن، اما بعد از جنگ امو کاری که در حق دیگرش نبود در حق زنا میشد. یک طایفه قبیلوی، یک قومی که قبیله تقسیم باشد اینمی رقم میشد. امروز هم ما مردم اگر همبستگی نداشته باشیم، امروز هم اگر ما مردم یک دست و یک پارچه نباشیم، امروز هم ما مردم اگر صاحب یک حزب واحد سیاسی و مفکوره سیاسی نباشیم، امروز اگر ما مفادات اجتماعی قومی و ملی را فکر نکنیم دوچاری علومو سرنوشت میشیم که یک نیم سال پیش شده بودیم. پس باید ما که در سراسر دنیاییم، در هر جایی که هستیم، باید بلده از امروز تاریخ و عبرت گرفته، سبق گرفته، در قبال سرنوشت اولادای خود، در قبال سرنوشت آینده خود خود باید مسئول باشیم، باید فکر کنیم، باید از ریزه اختلافات خود، از ریزه اختلافات طایفوی و قبیلوی خود بر شده، بلده مفادات اجتماعی خود کسته فکر کنیم. ما تقریر من انستم نشده که توی هرده کاغذ کنم. خب برحال مختصر نم. دوستان محترم، دی روزا بخاطر صفات مجازی وغیره از تمام چیز خود شما خبر هستین. از گذشته 5-6 ماه که از ایران در حساب میلیون ها مهاجر را برگردن. میلیون ها مهاجر را برگردن و ما دل و درد بلده زیمونه که ایران در وقتی که ایران تنها بود در جنگ مقدس علیه عراق، مهاجرین هزاره در سنگرا با مردم ایران یک جای شده جنگیدن و امروز امو مردم را منایی که با شهادت رسیدن اولادایش را امو رقم برمونه که با خدا گر یزید در کربلا متکده باشد و شما سیل کنین او کار که منه در مابین قوم مابین مشهد در حساب صدها مجتهد است. مجتهدین حضره مثلا یک نفر آواز خود بر نمونه که چرا می کاره گداره یستیم بره اگونا در ایران است مجبور گفته نمیتونه چرا مجتهدین عراق در بجایه چرا خواه چرا از حکومت ایران نمیخواه که تو خود را ام القرا یعنی مادر مسلمین مادر چی رقمه که کل دایی دامان خود جمع کن بیگرو قد کن تای بغل خود بگرم تو خود را ام القرآن مگی تو داد نزنی که اسلام مرز نداره و امروز مردم را در چی بیدردی چی رقم برگه داره جسته مردم را دمزی حالی که دمو روزی که برگه داره جسته و خوب خبر هستن که در افغانستان حکومتی که حاکم است دشمنی سری آزره است. هر آزره‌ای که مامور دولت بوده باشد امروز در افغانستان رفتن نمیتونه، غیر از او که دخترها خواندن نمیتونه، زنها کار نمیتونه، کسی تعلیم حاصل نمیتونه، یک بلوک مسائل روی در روی است قد از او قاطی یک از کلانترین مسائلی که کسی که سرش تنش میارزه از لیست طالبات زنده منده نمیتونه.
در این حال می رقم برگ داره و نه از این نجف، نه از قم، نه از مشهد، نه از کربلا هیچ صدای بلند نمیشه غیر از کابل، غرب کابل که صدای آیت الله وایزاده بهسودی میاد. از او پیش اگر بله استیج مگفت، دیقنزاده مگفت، HDP والا مگفت، شما مگفتین که نه دشمنی مذهب است. امروز آیت الله وایزاده بهسودی مگه ما وقتی که پیشنه دفعه دوران طالبان هزارجات محاصره شده بودک، مردم از گشنگی علف میخوردن، ما رفتم در پیش مجتهدین گفتم فقط امو شیعه های خود افغانستان را اجازت بدین که واجبات شرعی خود برای هزارها بیدیه بود، هیچ کدامش راضی نشد. پس این بفهمید که مذهب را ایران اگر پرچار شمونه برای مفادات ملی و ملکیش است. ما باید اگر مردمی از ما بخواهد که سرنوشت در آینده به دست خود چی باشد، باید سیاست را از مذهب به کلی جدا کنند. مذهب مثل شخصی کسی است. من نماز میخوانم نمیخوانم، در گور از من نه آبه بخوانم نه آتیه بخوانم، ما جواب خود را میدم. خداوند عالم همه میره گفته مذهب یک عملی شخصی یک انسان است. من روزه میگرم نمیگرم، در اون دنیا از آتیه مپرسان نمیشه که به چیز تو چرا روزه نمیگرفت، از خود مپرسان میشه. این عمل شخصیه. باید در کارهای سیاسی به کلی روحانیون را پس کنیم، علما را از مسائل سیاسی باید پس کنیم در سراسر دنیا. چرا؟ که مفادات شخصی خود را سلمونه. آزرا رفت در سیدنی، آزرا رفت در مختلف کشورهای دیگر، از اینجی چپر نگردوگ از پشت رفتن داده را جمع را مهران از اونجی و مردمی هم زمینه در اونجی کوشش بله مو کارا کنه که مو کارا در دره عجای، مو کارا در مریابات، مو کارا در هزارستان، مو کارا در هزارجات میکرد، کوشش نموجه می کارا کنه و به وقت که روش پیدا نمینه. علی شبو سلکین از موگ در پیشتر شیعه هندوستان در دوبای نیه، شیعه هندوستان کشورهای عربی نیه، کشورهای شیعه هندوستان مگر در لندن و در گوجه و گوجه نیه. کدام شمور شده در روز کار در جان خمیزنه، کدام شمور کارت مونک شما شروع دید تبال رفته هفته داروز بیلا موشه امو کارار در اون شروع دید. امروز هر کسی که اگو کار خلاف قاعده و قانون کنه، بسیار کشورهای دنیا مثل جرمنی و بسیار کشورهای دیگه اعلان کنه که امزود هم از دومش گرفته پس برونی. و یک چیز برای شما بگم دوستان محترم، ما که زمان عبدالرحمن مهاجر شده ما دیده اینجا یک نیم سال میشه، زیاد نمیشه، 170 سال میتونه، یک نیم سال. اگر 300 سال منجی بیشی، 500 سال منجی بیشی، 3-4 نسل متیر شده، لیکن دیگه چی باشد که سرزمین اصلیش میاد، سرزمین دویمیه. هیچ وقت در هر سری دنیا کی بوری مونت چیم 10 نسل بعد 50 نسل بعد اونمو هزارجات اونمو هزارستان اصلی جای جگهش است. این هیچ وقت فراموش نکنید. و آل هم اگه که طرف حکومت این سختی داره یا هزاران دموکراتیک پارتی همیشه قد حکومت در رابطه بودم کوشش کرده تمامی توره های خراسنده، تمامی گپای خراسنده رئیسه که مردم از ما چی مشکلات داره، چی مسائل داره، چی گپا است، چی دیگه است. لیکن حکومت وقتی که از طرف مرکز و گفت اسلامونه بعضی گپای کلان است که ما زور نداره که در از مزاحمت ایجاد کنیم. لیکن حتی الامکان کوشش های خود ما انجام میدیم. ما هیچ وقت در قبال سرنوشت شما مردم هیچ وقت این رقم نیست که ما بیغم خواب کنیم.
و HDP حتی امکان کوشش کنمونه و این را باید دوستایی که این شش کسایی که در صفات مجازی گماین میشنوند این میقدر برای شما بگم که در افغانستان هستین ولو در اروپا هستین او وقت صاحب سرنوشت میشن، او وقت صاحب زمین و جایداد و خانه و عزت و آبرو میشن که در مسائل سیاسی مذهب را یک طرفه بیلین. مذهب در جایش قابل احترام، نماز بخوانین، روزه بگیرین، واجبات کنین، تمامی کارا کنین، او در جای خود. اما در سیاست و کلی دخل ندید، او را از سیاست به کلی یک طرفه کنین. امی رقم که روغو در تای دوغ و در تای او تکیه نه جدا میشه، شما سیاست را باید از این مذهب نمیتور جدا کنید. هیچ ملا اجازت ندید که در مسائل سیاسی شما از احادیث، از آیات قرآن، از این چیزا استفاده کنه. نه.